سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد 5 تا صبحانه مهم صحبت بکنم که این صبحانه ها هم دوا باشن هم غذا، یعنی در بحث افزایش اسپرم و حجم مایع منی مؤثر باشن که این خودش میتونه هم لذت جنسی رو بیشتر بکنه و هم قدرت باروری رو. با ما همراه باشید در این ویدیوی جالب. خب چرا میخوایم در مورد صبحانه صحبت بکنیم؟ به خاطری که عزیزان صبحانه بسیار نقش مهمی رو در قوام تن داره و در واقع یکی از مهمترین وعده ها صبحانه هست و نهار خیلی مهم نیست و دیدگاه حکما در واقع نهار و یا نهار بوده، نخوردن بوده و صبحانه و شام خیلی مهمه و صبحانه برای انرژی دهی به تن و استحکام تن و قوام تن خیلی مهمه. صبحانه رو باید جدی بگیریم و اتفاقاً در عصر امروز صبحانه ها رو متاسفانه خیلی مردم بهش نمیپردازن و معمولاً سعی میکنن که با یک سری مواد غذایی کم محتوا این رو طی بکنن و نمیدونن که صبحانه وعده بسیار مهمی است. بنابراین ما توصیه‌مون اینه که صبحانه ها رو بهش اهمیت بدین. غذاهایی هم که میگیم اینها جنبه غذایی داره، همه افراد خانواده هم میتونن استفاده بکنن، خصوصا آقایون و خصوصا در افراد بالای 50 سال که نیاز بیشتری به در واقع ریکاوری و افزایش انرژی تن دارن. بنابراین این صبحانه هایی که میگیم بر اساس یک سری آموزه هایی هست که موادی که بدن نیاز داره و ویتامین هایی که بدن نیاز داره برای افزایش ساخت اسپرم اینها رو درونش هست. بنابراین با خیال راحت استفاده بفرمایید. اولین صبحانه ای که خدمت شما توضیح میدم کوکوی نخود هست. کوکوی نخود به این شکلی که میگیم، این کوکوی نخود نسخه‌ای هست که ما برای کسانی که در واقع نازا هستن و اسپرمشون کم هست میدیم. فوق‌العاده اثر داره و این رو شما هم میتونید توصیه بفرمایید به افرادی که بچه دار نمیشن و مشکل از سمت آقا هست. 21 عدد تخم مرغ محلی نطفه دار، تخم مرغ محلی، تخم مرغای ماشینی و اینها نه، تخم مرغای محلی که مرغاش نژاد بومی باشن و تغذیه خوبی هم داشته باشن. این رو بتونین جمع آوری بفرمایید، سفیده اونها رو جدا کنید. 21 عدد سفیده تخم مرغ به علاوه آرد نخود به علاوه کمی پیاز و کمی سبزیجات معطر، این رو تبدیلش کنید به یک کوکو، همون کوکو سبزی که درست میکردی. این کوکو رو با آرد نخود در واقع میپزید و بهتر اینه که تخم مرغ ها نطفه دار باشن، یعنی مرغی باشه که توی در واقع مرغ هایی باشن که با دور و برشون خروس و اینها باشه. این در واقع یک داروی بسیار مهمی هست عزیزان که خیلی مجرب هست و نتیجه بخش. این رو کوکو درست کنن، همشو که پختن، این چون تعدادش حجمش زیاد هست تقسیم بر 7 قسمتش بکنن و هر روزی یک تیکه از این رو این فرد استفاده بکنه به عنوان صبحانه. صبحانه دوم 1 لیوان نخود و نصف لیوان گندم با پوست. اینو از شب قبل خیس بکنید تا صبح و صبح با همون آب داخل خودش، آبشو دور نباید بریزین، با همون آب بذارید بپزه و به جوش اومد و پخت. یه مقداری ادویه و نمک اضافه بفرمایید و کمی روغن و اینو به عنوان یک خوراک استفاده بکنن. خوراک اسپرم ساز بسیار بسیار خوبی هست، چرا که غلات و حبوبات سرشار از ویتامین های گروه B هستند و ما برای افزایش اسپرم نیاز به ویتامین های گروه B داریم. جالب بدونید وقتی که حجم اسپرم زیاد شد میل جنسی هم افزایش پیدا میکنه
و ویتامین های گروه B خصوصا ویتامین های B5 و B6 اینها باعث آرامش هم میشن و اثر خنثی کردن استرس ها رو هم دارن. بنابراین آرامش که یکی از اصول یک رابطه خوب هست رو تأمین میکنن. بنابراین این هم به عنوان صبحانه دوم که این صبحانه رو هم اگر خواستن با نان هم استفاده بکنن میتونن با یه مقدار نان سبوسدار استفاده بکنید. صبحانه سوم نیمروی پررو، اسم شما گذاشتیم نیمروی پررو. نیمروی پررو رو شما در واقع یه مقداری روغن حیوانی، روغن زرد طبیعی رو بذارید روی گاز گرم شد، بعد مقداری پیاز بهش اضافه کنید، پیازها که مقداری کمی تفت خورد، بعد تخم مرغ محلی بهش اضافه کنید. باز ترجیحاً تخم مرغ که نطفه دار باشه بهتر هست و این رو میتونید استفاده بکنید که خیلی غذای مقوی و خوبی هم هست و برای افزایش اسپرم بسیار مؤثر. صبحانه چهارم عزیزان ترکیبی هست از 5 عدد خرما و این خرما رو هسته‌هاش رو جدا بفرمایید، داخل روغن زرد تفتش بدید و مقداری آرد جوانه گندم بهش اضافه کنید و 1 عدد تخم مرغ. حالا بر اساس اون میزان حجمی که فرد میتونه استفاده بکنه. اینجا نقش جوانه گندم عزیزان خیلی مهم هست به خاطر داشتن ویتامین ای فراوانی که در آرد جوانه گندم داره. آرد جوانه گندم که سرشار از ویتامین ای هست در تقویت اسپرم بسیار نقش موثری داره و در تقویت نیروی جنسی هم در خانم ها هم در آقایون. هم جوانه گندم عزیزان خیلی موثره و هم خشک شدهش و پودر شدهش. اون آردش هم میتونید در غذاهاتون استفاده کنید یا باش حلوا بپزید به همین شکلی که گفتیم و ترکیب کنید با مواد مختلف غذایی. بنابراین این هم به عنوان صبحانه چهارم میتونید ازش استفاده بکنید. اگر عزیزان مشکل چربی خون دارن یا مشکل غلظت خون دارن توجه بفرمایید، اینها صبحانه های بسیار پرکالری هست و صبحانه های خیلی مقوی. شما بعد از 1-2 ساعت بعد از صبحانه میتونید 1 لیوان آب انار مصرف بفرمایید یا اینکه کمی لیمو ترش تازه رو بریزید تو آب و استفاده بکنید که کبدتون هم بهش فشار نیاد. صبحانه بعد ترکیبی هست از مغزجات که به صورت میتونید 1 معجونی در بیارید، این رو استفاده بفرمایید. 1 مقداری پسته تازه یا پسته در واقع خام باشه که تفت خورده نباشه و حدود 10 عدد فندق خام 20 عدد، گردو 1 عدد، بادام هم 7 عدد. این رو بریزید داخل عسل و یه مقداری هم ارده میتونید روش بریزید اگر داشتید. اگر نداشتید مقداری کنجد اضافه بفرمایید با کمی پودر نارگیل. این رو در واقع میکس بکنید به عنوان 1 معجون انرژیزا در صبح به همراه 1 مقدار شیر محلی سالم میتونید به عنوان 1 صبحانه بسیار مقوی استفاده بفرمایید. اگر از چنل ما خوشتون اومده عزیزان حتما این رو به دوستانتون معرفی بفرمایید. چنل ما نتیجه تجربیات ما هست و مطالبی که خدمت شما میگیم مجربه. ما با همین نسخه‌های ساده غذایی که خدمت شما میگیم بیماران بسیار زیادی رو درمان کردیم. کسانی که سالهای سال نازایی داشتن، سالهای سال مشکلات جنسی داشتن، با این موارد بهبود پیدا کردن و البته ناگفته نمانه که چون مطالب حجمش زیاد هست و از حوصله این ویدیوها خارج هست ما مجبوریم برش بزنیم کوتاه اینها رو خدمت شما عزیزان بگیم. در چنل تلگرامی ما که لینکش رو دوستان میذارن میتونید مراجعه بفرمایید. 1 سری پرسش و پاسخ‌هایی هم اونجا گذاشتیم و سوالات خودتون رو میتونید از طریق تلفن واتساپ و یا چنل تلگرام ما دنبال بفرمایید. عزیزان عواملی که اسپرم رو کم میکنه، حجم اسپرم رو کم میکنه رو خدمت شما میخوام چند موردش رو بگم. یکی از اون موارد گرمای زیاد هست. زمانی که افراد خیلی در معرض گرمای زیاد قرار میگیرن یا در سونا یا جکوزی میرن
این باعث میشه که ساخت اسپرم دچار مشکل بشه و علت این هم که در واقع این ساخت اسپرم در یک فضای کیسه‌ای در خارج از بدن آقایون قرار داره، به خاطر اینکه دمای ساخت اسپرم باعث یه مقدار خنک‌تر باشه از دمای داخلی بدن. به خاطر همین نباید از لباس‌های تنگ استفاده بشه و کسانی که لباس زیر تنگ میپوشن اینها باعث میشه که اسپرمشون بیاد پایین. کسانی که خیلی بیش از اندازه تو آبهای گرم میرن، آب داغ، سونا، جکوزی خیلی استفاده میکنن، اینها هم اسپرمشون کم خواهد شد. یک سری عوامل تغذیه‌ای هم مؤثر در کاهش میزان اسپرم و کاهش توان جنسی. کسانی که مصرف رازیانه زیاد دارن، کسانی که گوشت حیوان ماده استفاده میکنن، کسانی که موز استفاده میکنن، موز نارس و کال، این در واقع باعث کاهش میزان اسپرم میشه و کاهش توان جنسی رو به همراه خواهد داشت. دوستان، انجیر و کشمش رو همیشه در رژیم‌های غذایی خودتون میان وعده داشته باشید. سعی کنید نوشیدنی هاتون رو باهاش مصرف بکنید، خصوصا انجیر که باعث افزایش حجم اسپرم میشه و حجم مایع منی، و کشمش یا انگور در واقع غذای اسپرم هست و باعث افزایش تعداد و تحرک اسپرم ها میشه. این رو در برنامه داشته باشین. زمانهای قدیم اکثرا نخودچی کشمش تو جیباشون بود، به جای شکلاتایی که الان هست که میدن به بچه ها و اینها، دائم نخود کشمش میدادن به هم دیگه و این نخود کشمش یک دارو بود، یک تنقلات بسیار بسیار سالم، خوب و مفرح برای هم بچه ها هم بزرگسالان هست. این رو سعی کنید احیا کنید، یعنی احیای نخودچی کشمش و تعدادی هم توش انجیر بندازید. این به عنوان یک در واقع چاشت و یک مکمل غذایی بسیار عالی میتونید ازش استفاده بفرمایید. یه ماده مهم دیگه هویج یا زردک هست که خودتون حتما شنیدید. هویج وحشی یا زردک اثر بسیار بهتری داره و اگر در دسترستون نبود حتی بذر زردک هم میتونید استفاده بکنید و پودر کنید، داخل شیر یا داخل حلواهای خودتون استفاده بفرمایید. این هم به عنوان یک ماده غذایی مناسب برای افزایش اسپرم هست. یک عامل دیگه که موجب کاهش تولید اسپرم در بدن آقایون میشه بحث فشارهای روحی، اختلالات روحی و استرس هست که این هم بلای خانمانسوز این عصر کنونی شده و استرس ها واقعا اثر میذارن روی کل سیستم هورمونی بدن ما و باید سعی بکنیم که بتونیم خودمون رو قوی بکنیم توی این شرایط، که این قوی کردن بخشش با تغذیه میشه، بخشش هم با تمرین‌های ذهنی و تلاش‌هایی که میتونیم بکنیم برای کنترل ذهن و روح خودمون. برای اینکه در عصر کنونی ما بتونیم با این استرس ها مقابله بکنیم، بایستی خودمون رو مجهز بکنیم، ذهنمون رو تقویت بکنیم. میتونید مراجعه بفرمایید به چنل های پروفسور دانش، خصوصا سلامت روحشون، که نکات جالبی رو در این زمینه گفتن و بهره ببرید برای کنترل عوامل استرس ها. بعضی از عزیزان میگن که نسخه های ارزان هم بدید. ما ممکنه در یه شرایطی باشیم که نتونیم مواد غذایی گران تهیه بکنیم. البته نسخه های ما همش ارزان بود. یه نسخه ارزان برای صبح. دوستان، ناشتا سعی بکنید که آب جوش نیمگرم مصرف بکنید با کمی نمک. بعد از نیم ساعت یه مقداری نان سبوسدار به اندازه یک کف دست، نان سبوسدار. این نان سبوسدار عجیب ویتامین هایی داره که برای مغز ما نیاز هست، ویتامین های خصوصا گروه B که در این گندم سبوسدار هست، باید استفاده بکنیم. این رو تو برنامه‌تون بذارید، فوق‌العاده موثر خواهد بود. ما از کامنت های شما خیلی انرژی میگیریم، خصوصا درمان شده های ما که اخیراً کامنت های بسیار زیاد داشتیم از بهبود یافتگان، از کسانی که رگ قلبشون باز شده، از کسانی که چربی خونشون اومده پایین، کسانی که کمردردشون بهتر شده و اینها خیلی خوشحال کننده هست برای ما. و اسم شهراتون هم بفرستید
و اگر تمایل داشتید به سایت دکتر گرین لایف سر بزنید، مقالات علمی رو اونجا گذاشتیم و میتونید از اونها هم استفاده بفرمایید. شاد و موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.